قرارداد جدید و 500 میلیارد دلاری ایران و ارمنستان، دروغ یا حقیقت؟ سلام و عرض ادب خدمت همه دوستان و همراهان همیشگی کانال پارتیزان. خیلی خوش اومدید به یکی دیگه از برنامه‌های ما. توی این ویدیو قراره اجرای جدید رسانه‌ها در خصوص قرارداد جدید تسهیلاتی بین ایران و ارمنستان رو بررسی کنیم و ببینیم که آیا این موضوع حقیقت داره یا نه. پس تا پایان کار با ما همراه باشید و با لایک و کامنت و سابسکرایب از تیم ما حمایت کنید و به ما انرژی بدید. خب حالا بریم سراغ اصل برنامه. ایران و ارمنستان در قبال مناقشات قره‌باغ همیشه با همدیگه مواضع مشترکی داشتن و کشور ما در این زمینه در عرصه‌های مختلف سیاسی و نظامی با ارمنستان همراه بوده. در حال حاضر و بعد از تشدید تنش توسط طرف مقابل هم ما همچنان با ارمنی‌ها همراه بودیم. از این جهت و در چند روز گذشته اخبار زیادی در رسانه‌های مختلف جهان در خصوص قرارداد تسهیلاتی ما و ارمنستان مخابره شده. رسانه‌ها مبلغ این قرارداد رو چیزی در حدود 500 میلیارد دلار اعلام کردند و گفتند که انواع سامانه دفاع هوایی، پهپاد و مواردی از این دست رو وارد ارمنستان کردند. این گزارش‌ها به طور جزئی گفتند که سامانه پدافندی برد متوسط آرمان، سامانه پدافندی کوتاه برد مجید و برد متوسط 3 خرداد و همچنین میان برد 15 خرداد سامانه و پهپاد انتحاری شاهد 136، پهپاد رزمی مهاجر 6، پهپاد شناسایی شاهد 129 ایران و مواردی از این دست رو کشور ما در اختیار ارمنستان قرار داده. اما حالا به بررسی جزئیات بیشتر این تسهیلات و نقش احتمالیشون در ارمنستان بپردازیم. مهدی صبحانی سفیر ایران در ارمنستان خبر منتشره در خصوص قرارداد نظامی ایران و این کشور رو تکذیب و به کلی رد کرده و گفته که قصد این گونه رسانه‌ها آسیب به هر گونه روابط دوستانه ایران با کشورهای همسایه است. در کل با توجه به رد این قضیه توسط مقامات و همچنین نقش ایران در تنش زدایی در منطقه، به احتمال بسیار زیاد این قرارداد به نوعی کذب بوده باشه، اما باید حواسمون باشه که روابطمون رو با ارمنستان و سایر کشورها و شاید حتی جنبه‌های پنهانی اون در نظر داشته باشیم. و نکته دیگه هم نقش ما برای ایجاد صلح در بین این دو تا کشوره که شاید همین سیاست از صدور اسلحه به ارمنستان جلوگیری کنه. ارمنستان کشور کوچیک و تقریبا بی‌دفاعیه و لزوم تجهیز اون توسط ایران کاملا واضحه، اما سیاست‌های کلی کشور و نیروهای مسلح به ما اجازه که حضور در کشوری پیش از وقوع جنگ رو نمیده و این موضوع قابل پیش بینیه که اگر جنگی اتفاق بیفته قطعا حمایت‌های ما واضح‌تر و علنی‌تر خواهد. سامانه آرمان یک سامانه پدافند هوایی با توانایی ضد بالستیک و ساخت وزارت دفاعی که در بهمن ماه سال 1402 رونمایی شد. توانایی کشف اهداف در 180 کیلومتری، قابلیت راهگیری اهداف تا فاصله 160 کیلومتری و همچنین دارای توانایی در پوشش 360 درجه ای و درگیری به صورت همزمان با 6 هدف مختلف از ویژگی‌های معروف این سامانه است. این سامانه جن و رادار آرای فازی فعال و غیر فعال داره. رادار اکتیو اون هم از نوع نجم 804 و رادار پسیو اون از نوع رادارهای جوشنه. حداکثر ارتفاع درگیری این سامانه 25 الی 27 کیلومتره و توانایی مقابله با همه نوع هواگرد و موشک‌های مختلف رو داره. صیاد F3 که نوع عمود پرتاب صیاد 3 هستش در این سامانه استفاده شده و با آتشبارهای عمدتاً ستایی به تولید رسیده. موشک سوخت جامد این سامانه 1 تن وزن داره و دارای 6 متر طول و همچنین 120 کیلومتر برده. نکته جالب اینه که این سامانه چندان مناسب ارمنستان نیست، هم به دلیل گران بودنش و هم به دلیل اینکه این سامانه عمدتاً کاربردهای ضد بالستیک داره و با توجه به فقدان این نوع موشک در باکو احتمالاً ارمنستان برای زدن پهپادها و جنگنده های دشمنش سامانه ارزون‌تر
و تخصصی تایی رو برای این کار خریداری کنه. اما مورد بعدی سامانه دفاعی مجیده که یک سامانه دفاعی کوتاه برده که برای انهدام بالگردها، پهپادها، کروزها و اهداف هوایی ارتفاع پست به کارگیری میشه. مجید بر روی خودروی تاکتیکی ارس نصبه و به صورت کاملا خودکار برای انهدام اهداف عمل میکنه. 4 موشک بر روی این سامانه نصب هستن که در بین اونها یک سامانه الکترو اپتیکی قرار گرفته شده. این سامانه علاوه بر شناسایی هدف به هدایت موشک هم کمک میکنه. این سامانه رادار نداره و قابلیت چرخش 360 درجه ای داره. سامانه اپتیکی اون هم در برد حداکثری در 15 کیلومتری موفق به کشف هدف میشه. موشک های این سامانه هم مجهز به سامانه هدایت درونی تصویر برداری حرارتی غیر فعال هستن و همین امر باعث شده تا جنگ الکترونیک بر روی اونها بی اثر باشه. با توجه به جنگ دوم غربا و حضور بی امان پهپادهای ترک در آسمان ارمنستان، مجید برای این کشور هم از لحاظ قیمت و هم از لحاظ کارایی فوق‌العاده است. اما سامانه بعدی سامانه سوم خرداده، یک سامانه پدافند هوایی میانبرد و پیشرفته که داره یه برد حدودی 200 کیلومتری هستش. رادار آرای فازی فعال بشیر در این سامانه توان رهگیری اون رو به شدت بالا برده. این سامانه میتونه همزمان 4 هدف رو کشف کنه و 8 موشک رو به طور همزمان هدایت کنه. ارتفاع درگیری این سامانه حدوداً 30 کیلومتر عنوان شده. سوم خرداد توانایی شلیک موشک‌های خانواده طائر و سیاز رو در اختیار داره، هرچند که با استفاده آتشبارهای جعبه‌ای میشه موشک 9 دی رو هم پذیرا باشه. با توجه به مشخصات این سامانه، ارمنستان میتونه با استفاده از اون در برابر جنگنده‌ها، بالگردها، موشک‌های کروز و پهپادهای دشمن خودش از خودش دفاع کنه. و اما میرسیم به سامانه 15 خرداد. این سامانه در حقیقت یک پدافند هوایی برد متوسط ساخت صنایع هوایی کشور. سامانه 15 خرداد میتونه اهدافی نظیر جنگنده و پهپادهای مهاجم رو در برد 150 کیلومتری شناسایی و تا برد 120 کیلومتری رهگیری کنه و توانایی شناسایی اهداف پنهانکار در برد 85 کیلومتری و درگیری و انهدام اونها رو در برد 45 کیلومتری دارا باشه. سامانه پدافند هوایی 15 خرداد میتونه تعداد 6 هدف رو به طور همزمان شناسایی و رهگیری کنه و علیه 6 هدف عملیات شلیک و انهدام رو انجام بده. این سامانه هم مثل سامانه های قبلی از رادار آرای فازی استفاده میکنه و از رادار نجم 804 بی هم بهره میبره و میتونه موشک های صیاد 2 با برد 75 و صیاد 3 با برد 120 کیلومتر رو به سمت هدف شلیک کنه. این سامانه یه موشک 9 دی رو هم با برد 30 کیلومتری میتونه شلیک کنه. ارمنستان از این سامانه هم میتونه به خوبی در برابر هواگردهای دشمن استفاده کنه. اما یکی از ضعف‌های ارمنستان نداشتن یه پهپاد شناسایی و رسمی که در این زمینه مهاجر 6 میتونه به کمک اونها بیاد. مهاجر 6 میتونه تا 200 کیلوگرم مهمات رو حمل کنه و با توجه به قدرت نچندان بالای پدافندی آذربایجان به اونها ضربات جدی رو حتما وارد خواهد کرد. برج این پهپاد هم کاملا مناسبه و قیمت عالی هم داره که به درد ارمنستان حتما میخوره. در خصوص پهپادهای انتحاری هم باید گفت که شاهد 136 گزینه مناسبیه که با برد 2000 کیلومتری و سر جنگی 40 کیلویی خودش راه رو برای ضربه به آذربایجان باز خواهد گذاشت و حتی قیمت اون هم برای ارمنستان مناسبه. و خب کلاشینکوف پهپادهای جهان امروز در اوکراین حسابی درخشان ظاهر شده و در ارمنستان هم قطعاً درخشان ظاهر میشه. خب رفقای عزیز، به پایان این برنامه هم رسیدیم. امیدوارم که از این برنامه لذت برده باشید و به رسم همیشگی منتظر نظرات، پیشنهادات و انتقادهای شما عزیزان هستیم و تا برنامه بعدی همه شما خوبان رو به خداوند بزرگ می‌سپارم.